سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید حالتون خوب باشه. نمیدونم مشخصه پشت یا نه. اینجا بندرگاه جزیره زیبای کیشه. ما میخوایم بریم به کشتی تفریحی کارینا که بهترین کشتی تفریحی جزیره کیشه و کلی برنامه داره. میخوایم بریم و از قسمت‌های مختلفش براتون ویدیو بگیریم تا شما هم بهترین کشتی تفریحی کیش رو ببینید. پس پیشنهاد میکنم که تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. اینجا بندرگاه جزیره کیش هستش که فکر میکنم تقریبا همه سفرهای دریایی از این بندرگاه انجام میشه. این صفی که دارید میبینید، این جمعیتی که دارید میبینید برای کشتی های تفریحیه. کیش کلن چند تا کشتی تفریحی داره که اونایی که اسمشون میدونم، یکی کشتی اوستا، کشتی آرتمیس، کشتی دنا، کشتی کارینا و چند تا کشتی دیگه که الان به ذهنم نیست که بخوام اسمشو بگم. کشتی کارینا که ما امشب رزرو کردیم لوکسترین و گرونترین و یکی از جدیدترین کشتی های تفریحی کیشه که حالا بریم ببینیم که چجوری و براتون ویدیو هم بگیریم. خب الان بلیتمون رو چک کردن اینجا، بریم که برسیم به خود اسکله و بریم به سمت کشتی. راجع به کشتی کارینا بهتون بگم که 3 تا سانس داره در طول روز. سانس اولش ساعت 5 تا 7 بعد از ظهر، سانس دوم ساعت 9 تا 11 و آخری هم ساعت 11 و نیم تا 1 و نیم شبه. ما الان سانس ساعت 9 تا 11 رو داریم میریم و اینم بهتون بگم که هر سانس هم 2 ساعته. و راجع به قیمت بلیط هم بهتون بگم که قیمت بلیط برای هر نفر اگه با شام بخواید در نظر بگیرید میشه نفری 750,000 تومان که میشه تقریبا 15 دلار. اگر نخواین شام که تقریبا اینجا همه با شام رزرو میکنن، یه 150-160 تومان کم میشه و تقریبا میشه حدود 550 تومان. این کشتی که دارید میبینید کشتی کارینا، همین کشتی که میخوایم بریم سوار شیم. ما تجربه اولمونه حقیقتا، حالا امیدوارم که خوب باشه، بریم ببینیم که چه جوریه.
میداد راهنمایی می‌کنم. 2 نفر هستن اونجا. خب الان اومدم که جاهای مختلف کشتی رو با هم دیگه ببینیم. ببینید کشتی کارینا 2 تا قسمت داره. یکی روی عرشه هستش که دیجی براتون میزنه، همین قسمتی که ما هستیم. یه قسمت هم پایین داره که حالا میریم بهتون حتما نشون میدم که تو اون قسمت گروه موسیقی، گروه ارکستر میاد و کمدین و استندآپ کمدی اجرا میکنه و اونم یه حال و هوای خیلی جالبی داره. خلیج فارس هم ببینید توی شب چقدر قشنگه. تقریبا 1-2 دقیقه است که کشتی راه افتاده. اگه دقت کنید متوجهش میشید. بریم قسمت پایینم بهتون نشون بدم که گفتم. راضیم ازتون بخوره بچه‌ها، عاشقتونم. همونطور که گفتم خدمتتون در چند آیتم براتون برنامه داریم و در بخش بعد از شام دوباره در خدمتتون هستم با یک آیتم در مورد ریتمیک که نیاز هست که خیلی انرژی داشته باشید. اینم بگم تا یادم نرفته که اون کسایی که پایین بودن بعد شام، چون شام پایین داده میشه، به عرشه میان و اون کسایی که عرشه هستن میرن پایین و از اون موسیقی هم استفاده میکنن. نه اگه شما بلیط رو بخرید از هر 2 تا امکانات این کشتی میتونید استفاده کنید. این کشتی امکانات دیگه هم داره، مثل رستوران، کافی شاپ، بعد عکس برداری و فیلم برداری که خواستید، اتاق کودک، اتاق VIP با یه دیجی اختصاصی که نمیدونم حقیقتا قیمتش چقدر میشه، ولی اگه خواستید میتونید حالا اومدید رزرو کنید و استفاده کنید. من زیاد نمیتونستم از عرشه فیلم برداری کنم، چون هر موزیک داشت پخش میشد حتما کپی رایت میخورد روی ویدیو. الان داریم میریم
پایین تا هم شام بخوریم، همین که پایینم براتون ویدیو بگیرم و اونجا رو بهتون نشون بدم. تو هوای گرم بندن توی بازار کنم شهر دیدن با ناشناسی نفسم در نمیاد قلب بازاری تو دختر داره بوم بوم میزنه این غریبه که با تو چی میگه به چی میخواد چی میخواد این خیلی ایمانی هست من چی دارم مال تو نفسم توی این دختر همه در رفتاری با یه خانم سال دیگه مثل قلب روی دلا تا بده به پاک میمون دوستای عزیزم، بعد کلی هیاهو و شلوغی ما الان اومدیم به هتل. اینجا تراس هتل داریوشه که نماش توی شب اینجوریه. جای همتون خیلی خالی بود. امیدواریم که لذت برده باشید از این ویدیو. حتما نظرتون رو هم به ما بگید. براتون آرزوی بهترین ها رو میکنیم. مواظب خودتون هم هر جا که هستید باشید. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.